دکتر کامران، مردم ایران وقتی صحبت در مورد مردم ایران میکنیم مسئله حقوق بشر در ایران مطرح میشه. در نظام دینی که معتقده که بر پایه قداست دین هستش، بر پایه این هستش که رحم و شفقت اسلامی در جامعه وجود داره، جایگاه حقوق بشر رو شما چگونه میبینید در یک چنین نظامی؟ خیلی روشنه، حقوق بشر در این نظام جایگاهی نداره. لازم نیست بنده بگم، خود اعضای این حکومت بارها و بارها از روز اول گفتند و تکرار کردن و حرفشون درسته، ابدا جایی نداره. به همین دلیله که برای اینکه یک عنوان همچین یک ملغمه‌ای درست بکنن که خیلی صورت ناخوشی نگیره، جا میگن حقوق بشر اسلامی و از این حرفا که اصلا به کلی بی‌معنی است. به هر صورت اون اسلام رو با هر چیز قاطی بکنن دیگه تاثیر اولیه‌اش از دست میده، اون چی کارش نمیشه کرد. اسلام است که میمونه و اون خودش از بین میره. اون مسئله حقوق بشر خب طبیعیه که باید محترم باشه، فقط یه نکته است، اونم باز برای همه بسیار بسیار روشن، فقط بنده یادآوری میکنم، این است که حقوق بشر بسیار مهمه، ولی در هر نوع حکومتی و در هر نظامی نمیتونه محترم واقع بشه. وقتی ما میگیم طرفدار اجرای حقوق بشریم، در حقیقت در نهایت خواستار نظامی هستیم که حقوق بشر رو محترم بشمره و اون نظام جز دموکراسی لیبرال و لاییک نیست. خیلی ساده میشه گفت من حقوق بشر میخوام، تا به اون برسیم مردم بیشتر این کارو میکنن. به نظر من اگر خود مطلب رو صریح عنوان بکنن خیلی بهتر خواهد بود، وجه سیاسیش روشن‌تر خواهد بود، براتر هم خواهد بود. چون بسیاری از این مسئله حقوق بشر طوری حرف میزنن که انگار در حد نصایح اخلاقی است. اگر خاطرتون باشه قدیم ها بود آقای راشد میومد در رادیو میشه شبای جمعه وعظ میکرد، نصیحت میکرد مردم رو، طوری حرف میزنه که گویا جایگزین راشد شدن و حقوق بشر هم چیز در همین حدود که نیست. متاسفانه میشه تقلیلش داد به این، ولی اصلش سیاسیه و متکیس به دموکراسی لیبرال و لاییک. بعد اون رو گفت. صحبت راجع به حقوق بشر البته لازمه، مفیده، باید ادامه هم پیدا بکنه، ولی باید به اصلش هم توجه داشت. خب دکتر کامران، دوشنبه پیش در یکی از برنامه‌های تلویزیون صدای آمریکا مهمانی داشتیم، دکتر احمد کریمی حکاک، استاد دانشگاه مریلند، رئیس انستیتوی روشن. ایشون نظراتی ابراز داشتن در مورد حقوق شهروندی در ایران. اگر اجازه بدهید قسمتی از اون رو پخش میکنیم و بعد نظر شما رو جویا میشیم. دکتر کریمی حکاک هم در ضمن روی خط داریم که به صحبت‌های شما اگر احتیاج بود پاسخ بدن. با هم دوستان عزیز این قسمت از سخنان دکتر کریمی حکاک رو در برنامه دوشنبه شب صدای آمریکا می‌بینید. من فکر می‌کنم سفر ما به سوی آینده‌ای بهتر از اینجا شروع میشه که من خودم رو در حد یک فرد ببینم و برای دیگری جا باز کنم، صمیمانه برای دیگری جا باز کنم. ما باید خصومت‌ها رو کنار بگذاریم. ما باید برای افرادی مثل آیت الله خامنه‌ای و دیگران هم زمامداران امروز هم ارزش شهروندی قائل بشیم و بعد از اونها انتظار داشته باشیم که ارزش شهروندی برای ایرانی مسلمان شیعه و سنی و ارمنی و زرتشتی و یهودی و بهایی و بیدین و همه قائل باشند. خب دکتر کامران، صحبت‌های دکتر کریمی حکاک رو شنیدید. نظر شما چیست که میگویند برای آقای خامنه‌ای باید ارزش شهروندی قائل شد تا اینکه آقای خامنه‌ای برای دیگران ارزش شهروندی قائل بشن؟ من تصور می‌کنم اینجا مسئله شهروندی درست به کار نرفته. خیلی سریع حل بکنم. ببینید حقوق شهروندی این حق شرکت در تعیین سرنوشت جمعی، این در دموکراسی وجود داره. در جای دیگه اصلا حقوق شهروندی نداریم. در مورد خامنه‌ای اون چیزی که بعد نه فقط خامنه‌ای، همه افراد بشر و در مورد این حکومت خامنه‌ای گردن کلفتشه، بیاد تا پایین، بعد محفوظ بمونه. اون حقوق اولیه انسانی است. یعنی وقتی که این حکومت سقوط کرد نگیرن مثل نصیری لط و پارش بکنن بیارن تو تلویزیون بعد بکشنش، نبرن مثل هویدا تو سرش بزنن هر چی که میخوام بگم بعد ببرن تیر تو سرش خالی بکنن، نبرن مثل هزاران جوانی که بس که تعدادشون زیاده چهره و نام مشخص من نمیتونم ازشون ذکر بکنم، شکنجه بکنن، بزنن، بکشن، بعد برن پول کشتنشون از پدر مادرشون بگیرن یا پول هر خدمت دیگری که کردند. این کارها رو نباید بکنیم، نه در مورد خامنه‌ای نه در مورد افراد دیگر این حکومت. یعنی چی؟ یعنی این حقوقی رو که اینها در مورد احدی در ایران رعایت نکردن ما باید در مورد اینها رعایت بکنیم. ولی اونها حقوق شهروندی نیست، حقوق بشریه، حقوق اولیه بشریه، حقوق طبیعیه و اون 100% باید کرد. وگرنه اگر ما این کار رو نکنیم خودمون در حد همین خامنه‌ای و نمیدونم خاتمی و خمینی و همین خیایی که میبینید دیگه، این دیگه به درد نمیخوره. متاسفانه کار صحیحی نیست، اعتبار آبرویی هم برای آدم نمیذاره. بله.